امروز ما در موضوع صحبت میکنیم که دوامی 1000 ساله هاست در میان مردم بحث و مناظره ها را به وجود آورده است، یعنی صاحبان غار که آنها را اصحاب کهف مینامند. حالا شما میفهمید که کدام عمل اصحاب کهف سبب شد که خدای تعالی در قرآن کریم سوره با نام اصحاب کهف نازل کند و در آن سوره آنها را همچون جوانمردان یکتاپرست ذکر نماید. دوستان عزیز، به همین ویدیو لایک مونید تا اینکه دیگرها هم خبردار شده تماشا کنند. با این عملتان شما هم ثواب میگیرید و هم ما را دستگیری میکنید. مشرکان مکه یکی از شدیدترین دشمنان پیامبر اسلام محمد صلی الله علیه و سلم به حساب می رفتند. روز از روزها مشرکان مکه با مقصد مشورت و کمک به نزد اهل کتاب یعنی یهودیان آمدند. با یهودیان مشورت کرده از آنها کمک خواستند تا اینکه با کمک آنها در مبارزه علیه پیامبر خدا محمد صلی الله علیه و سلم غالب آیند. یهودیان باشند به آنها 3 سوال را توصیه دادند. سوال یکم، از پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره جوانانی که از خانه هایشان بیرون شدند دیگر برنگشتند بپرسید. سوال دوم، ذوالقرنین کی بود؟ سوال سوم، روح و چگونه بودن آن؟ آنها یقین داشتند که با این سوالهای خود پیامبر صلی الله علیه و سلم را در جواب گفتن عاجز می‌سازند. آنها به نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده از او این 3 سوال را پرسیدند. پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد در جواب به آنها چنین گفتند: فردا جواب خواهم داد. روز دوم آمدند اما پیامبر صلی الله علیه و سلم جواب برای گفتن نداشت. روز سوم گذشت، روز چهارم و هر روزی که می آمدند پیامبر صلی الله علیه و سلم سخن قبلی را تکرار می کرد: فردا جواب خواهم داد. و آن مشرکان باشند مسخره کرده می خندیدند و می گفتند: خدای محمد صلی الله علیه و سلم پیامبرش را ترک کرده است، دیگر به او وحی نازل نمی کند. در این هنگام خداوند آیات از قرآن را نازل کرد که گفته شده است: ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. و تنها بعد از این پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند: ان شاء الله فردا جواب خواهم داد. بعد این از جانب خداوند وحی نازل شد که این جواب به سؤالهای آن مشرکان بود. خداوند میگوید: ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم كانوا من آیاتنا عجبا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. اصحاب کهف گفته جوانان را میگویند که به سوی غار رفتند و برنگشتند مگر بعد از چند مدت. و اما رقیم چه معنا دارد؟ در این خصوص اختلاف زیادی است. بعضی‌ها میگویند رقیم این سنگ پاره‌ای هست که در آن نام‌های آن جوانان نوشته شده است. بعضی دیگر بر آن نظرند که این نام دهه یا وادی است که غار در آن جای گرفته است. و بعضی دیگر میگویند نه، رقیم این نامی همان سگ میباشد که با آنها یک جا بود. خلاصه آنها را هم اصحاب کهف و هم اصحاب رقیم مینامند. ناگفته نماند که اصحاب کهف فرزندان اشراف زادگان همان شهر بودند، شهری که در موقعیت گئوگرافیش اختلاف‌های زیادی موجود است. میگویند این شهر یکی از شهرهای روم بود و باز میگویند این در ملک شام بود و باز شهرهای دیگر و این چنین در تاریخ و سنه به عمل آمدن این ماجرا نیز اختلاف‌ها جای دارند. بعضی‌ها میگویند که این ماجرا بعد از آمدن عیسی علیه السلام بود و پادشاه دوم که موحد بود بر دین مسیحی بود. بعضی دیگر باشد این را خیلی قبل از پیدایش عیسی علیه السلام میدانند، چون که علمای یهود به این دلبستگی داشتند و پیگیر این قضیه بودند. اما در قرآن کریم تاریخ این ماجرا و موقع جایگیر شوی این شهر بیان نشده است. خلاصه تاریخ و موقع جایگیر شوی برای ما آنقدر مهم نیست. اگر مهم می بود پس خداوند حکیم و دانا حتما ما را خبر میداد. اصحاب کهف بندگان خوب و صالح خداوند بودند که در یک شهر تاریک و ظلمت زده با ایمان محکم و اعتقاد قوی آیین خداپرستی را برپا داشتند. در برابر پادشاه ظالم و بتپرست خود به پای خستند و از خداپرستی و توحید دست بر نداشتند
و جوانمردانه در راه خداوند بزرگ پایداری و استقامت نمودند. این بود که خداوند در قرآن کریم به سبب این تلاش خالصانه آنها را جوانمردان نامیده است. پادشاه ظالم و ستمگر با نام دقیانوس مردم را به بت پرستی و شرک به خداوند مجبور میکرد. او خود را خدای مردم نامیده دیگران را وادار به اطاعت از خود می نمود. کفر و ستم و بت پرستی فضای شهر را پر کرده بود. بت‌های خرد و بزرگ در همه جای شهر وجود داشت و بازار بت فروشان باشد گرم و پر رونق بود. بیشتر مردم در اثر ظلم و ستم دقیانوس دست از پرستش خداوند یکتا برداشته بت پرست شده بودند. آنها خداوند دانا و توانا را فراموش کرده از بت‌های بی ارزش و ناتوان کمک می‌خواستند. سربازان دقیانوس آدمانی با ایمان را مجبور می‌کردند که او را خدا بخوانند و بت‌ها را پرستش کنند. شخصانی که از فرمان سرپیچی می‌کردند زندانی کرده ظالمانه به قتل می‌رسانیدند. در داخل دربار پادشاه نیز وضعیت چنین بود. همه از او اطاعت می‌کردند و او را همچون خدا می‌پرستیدند. روز از روز دقیانوس مغرور و مغرورتر می‌شد و بیشتر احساس خدایی می‌کرد. اما چون خداوند بزرگ نمی‌خواهد که نور هدایت در بین بندگانش خاموش شود، چراغ ایمان را در دل چند نفر از آنها روشن کرده بود. این چند نفر از دوستان نزدیک و مشاوران خود دقیانوس بودند که به تازگی یکتا پرست شده بودند. آنها برای آنکه که بتوانند از منصب خود در کاخ دقیانوس برای کمک به مردم بیچاره استفاده کنند و پیش راه ظلم و ستم سربازان حاکم را بگیرند و خودشان هم زنده بمانند، ایمانداری خود را مخفی نگاه می داشتند. یکی از مشاوران دقیانوس یلمیخا نام داشت. روز یلمیخا و دوستانش در قصر دقیانوس قدم می زدند و سرگرم گفتگو بودند. او افسوده و غمگین می نمود و در فکر فرو رفته بود. دوستانش ناراحتی او را فهمیدند و از او پرسیدند: ای یلمیخا، ما تو را تا کنون اینچنین ناراحت ندیده بودیم. حتما اتفاق پیش آمده است که اینقدر در فکر فرو رفته ای و حرفی نمیگویی. یلمیخا با ناراحتی گفت: ای دوستان من، دقیانوس خود را خدای ما می داند و از ما می خواهد که او را اطاعت و پرستش کنیم و همیشه تحت فرمان او باشیم. تا کی ما باید ایمانداری خود را مخفی نگاه داریم و او را خدای خود بخوانیم؟ در یک روز معین که مراسم پیشوازگیری امپراتور روم بود، دقیانوس با مشاورانش با نوبت سر تعظیم فرو می آوردند. چون نوبت به یلمیخا رسید، او ایمانداری خود را آشکار کرده گفت: در این عالم نیست خدای جز خدای آسمان ها و زمین. این ستمگران ظالم و بتان ناتوان و بی ارزش لایق پرستش نیست. و دوستانش نیز با او یکجا شده ایمان خود را آشکار نمودند. خداوند میگوید: و ربطنا علی قلوبهم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا اذا شططا. از سبب اشراف زاده بودنشان آنها را نکشتند، ولی زندانی کرده عذاب و شکنجه اشان میکردند تا از پرستش خدای یکتا دست کشیده در نزد مردم از امپراتور عذر بپرسند. خوشبختانه با خواست خدا از زندان گریخته از شهر بیرون شدند و از خداوند بزرگ و توانا کمک خواستند. اذ اوى الفتية الى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. با اراده و خواست خدا در راه با چوپان روبرو شدند که او نیز یکتا پرست بود و سگی داشت وفادار. آنها را با خود گرفته به سوی غار رفتند. به داخل غار در آمده خوابشان برد. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. این همان خوابی بود که سالهای دراز طول کشید. بعد از چند مدت سربازان دقیانوس از آن غاری که اصحاب کهف پنهان شده بودند خبر یافتند و به پادشاه خود نیز خبر دادند. دقیانوس با شنیدن این خبر مهم خوشحال گشت. او با همراهی سربازان خود و مردم شهر به سوی غار رفتند. از سبب در بلندی کوه جایگیر شدن غار، آنها در پایان کوه ایستادند و یک قسم سربازان را به درون غار روان کردند. هنگامی که سربازان به درون غار درآمدند، آنها را ترس و وحشت زیادی فرا گرفت. آنها دقیانوس را خبر دادند که به درون غار درآمدن غیر امکان می باشد.
اما دقیانوس ظالم و ستمگر به حرفهای سربازان گوش نکرده به داخل غار درآمد و او نیز وحشت زده شده بیرون آمد. گوش اندازید که خداوند در این خصوص چی گفته است. و تحسبهم ایقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. خلاصه آنها به داخل غار در آمده نتوانستند. دقیانوس ظالم به این قانع نشده سربازان خود را بیرون از غار گذاشت تا اینکه کسی به آنها طعام نبرد و آنها نیز بیرون برآمده نتوانند. از میان چند ماه گذشت. سربازان به شهر برگشتند. دقیانوس باشد فرمان داد که نامهای آن جوانان را در لوح از سنگ نویسند تا اینکه برای دیگر مردم درس عبرت باشد. با گذشت سالها دقیانوس و سربازانش از دنیا گذشتند. پادشاه جدید و مردم جدید آمدند. آنها نیز از دنیا گذشتند و همین طور رفت و آمد دوام کرد تا آن زمانی که پادشاه یکتاپرست به سر قدرت آمد. از وقت خواب اصحاب کهف تا زمان پادشاه جدیدی که یکتاپرست بود 300 سال گذشت. خداوند میگوید ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. عادتاً غارها در جایی هستند که نور آفتاب به درون آن نمی رسد، ولی غاری که اصحاب کهف در آن بودند چنین نبود. خداوند میگوید و ترى الشمس اذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين واذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. و باز درباره اصحاب خیستن آنها خداوند چنین گفته است وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. چگونه ای که پیشتر گفتیم آنها در زمان دقیانوس خواب رفتند، اما آنگاه که بیدار شدند پادشاه دیگری بود. پادشاه و مردمش بر دین مسیحی بودند، مگر اندکی که آنها تا کنون بت پرستی را دوام می دادند. یکی از جوانان که برای خریدن طعام رفت تعجب کرد. وقتی که شهر را دید او گفت اصلا در نزد این غار شهر نبود. فکر کرد که این شهری دیگر می باشد یا اینکه همان شهر را وسیع کردند. او به آدمان می نگریست ولی کسی را نمی شناخت. نهایتاً به یک دکان نان فروشی رفت، از آنجا نان خرید و تنگه خود را به او داد. فروشنده با دیدن تنگه نقرگین خوشحال گشت و او گمان کرد که این جوان خزینه ای را یافته است و تنها یک تای آن را به اینجا آورده است. فروشنده از او پرسید این تنگه را از کجا یافتی و آن خزینه در کجاست؟ آن جوان که یلمیخا نام داشت گفت این تنگه مال خودم است. آنها باور نکردند و به سربازان شهر خبر دادند. بعد از این یلمیخا فهمید که اثری از دقیانوس ظالم و سربازان او نمانده است و این مردم خلق جدید و یکتاپرست می باشند. وقتی که او را به نزد شاه بردند، شاه از او پرسید بگو این تنگه را از کجا یافتی؟ یلمیخا گفت این تنگه مال خودم است. اما شاه باور نکرد. شاه دستور داد که او را عذاب و شکنجه کنند تا اینکه حقیقت آن تنگه را فهماند. بعد از این عذاب و شکنجه های بسیار باز از او پرسید که جای تنگه های قدیمه را به آنها گوید. یلمیخا باشد جواب خود را تکرار میکرد. یلمیخا از شاه پرسید ای حاکم بگویید که دقیانوس در کجاست؟ حاکم جواب داد و گفت ای مرد غریب از زمان دقیانوس 300 سال گذشته است. یلمیخا گفت ای حاکم
من شما را تا به حال ندیده ام. سربازان و مشاوران شما را نیز اصلا نمی شناسم. حاکم از او پرسید: تو کی هستی؟ یلمیخا سرگذشت زندگی خود و دوستانش را که در غار بودند به شاه نقل کرد، ولی او باز باور نکرد، تا اینکه یکی از مشاوران شاه روی خود را به سوی شاه کرد و گفت: ای پادشاه بزرگ، من شنیده ام که دقیانوس نام آن چند نفر را که در زمان او از شهر فرار کرده اند بر روی لوح از سنگ نوشته است و در شهر آویزان کرده است. با پیشنهاد آن مشاور لوح سنگی را که نام اصحاب کهف نوشته شده بود آوردند. یلمیخا نام خود و دوستانش را که در غار بودند به زبان آورد و حاکم نام آنها را بر روی لوح دید و همین طور سخنهای او را باور کرد. خبری زنده شدن اصحاب کهف با سرعت در شهر و اطراف آن پهن شد و مردم موحد و خداپرست با دیدن این معجزه عجیب خوشحال شدند و ایمانشان مستحکم تر شد. پادشاه دستور داد که تمام مردم شهر را آگاه سازند که فردا پادشاه به ملاقات آن جوانان به سوی غار می رود. یلمیخا به آنها گفت: وقتی به غار برگشتنم شده است. دوستانم انتظار من می باشند. آنها گرسنه اند. پادشاه خواست که چند نفر سربازان خود را با او همراه فرستد، ولی یلمیخا نخواست. او گفت: شاید با دیدن سربازان دوستانم به هر جانبی کوه فرار کنند. خلاصه یلمیخا با یک چند نبیره اش به سوی غار رفتند. یلمیخا به درون غار در آمده این ماجرا را به دوستانش نقل کرد. آنها نیز با شنیدن این معجزه الهی که 300 سال آنها را در خواب زنده نگاه داشته است خوشحال شدند. اصحاب کهف به بیرون برآمده با مردم واخوری کردند، اما مردمی که بعد آمدند نتوانستند که آنها را ملاقات کنند، چون که آنها به نزد پروردگار خیش رفتند و برای همیشگی دنیا را ترک کرده بودند. با فرمان پادشاه آنها را در همان غار گرانیدند و جای درآمد غار را بستند. بتپرستان گفتند که ما اینجا معبد برای خود می‌سازیم و یا اینکه مهمانخانه، تا اینکه مردم بعدی برای زیارت آمده در اینجا استراحت کنند. اما پادشاه که موحد بود و این راضی نشد. او گفت: در این جای مسجدی می‌سازیم تا اینکه مردم خدا را عبادت کنند. خداوند میگوید: و كذلك اعثرنا عليهم ليعلموا ان وعد الله حق وان الساعة لا ريب فيها اذ يتنازعون بينهم امرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. اینجا سؤالی به میان می آید که اصحاب کهف چند نفر بودند. جواب این را خداوند خود گفته است: سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. دوستان عزیز، اگر همین ویدیو به شما مخول شده باشد پس آبونه شدن و لایک ماندن را فراموش نکنید. خیر تا ویدیوی نوبتی، در پناه خدا باشید.